سلام بچه‌ها، خوش میمونی به چنل گیم مستر. بله، لوکیشن جدید و همونجور که قولشو دادیم لوکیشن عوض شد، ولی خب میدونید کلی باید پشت تغییرات ایجاد بشه و زاویه دوربین نور پردازی، ولی خب گفتیم نمیشه که ویدیو نگرفت و FC25 اومد. امروز قراره بریم یه بخش جدیدش رو با هم تست و امتحان کنیم و ببینیم چجوریه دیگه. و قبلش لایک، کامنت، ساب فراموش نشه. خیلی خیلی دوستتون دارم. بزن که بریم. خب بچه ها، همونجا که گفتم امروز قراره بریم بخش راش FC25 که اولین بار اومده. تو FC24 نبود و گفتیم تستش کنیم ببینیم چجوریه. یه چیزایی ازش خونده بودم که 5x5 کارت قرمز نداره، جاش آبی داره که یه اخراج موقتیه و حالا بریم گیم پلیش هم ببینیم چجوریه و ببینید هم تیمی های باید از سرورهای یعنی پلیرهای دیگه باید پیدا بشه و بهشون وصل بشه. و قانون آفساید خاص خودشو داره اونجوری دیدم و گلرش پلیر نیست، ولی 5 تا بازیکن پلیرن، 4 تا با گلر میشه 5 تا. و این ایونتی هم که اومده فقط ماکسیموم پلیری که میتونی بگیری 79 و یعنی بیشتر از اون نمیتونی بگیری. و تا الان که من دارم ضبط میکنم 12 روز بیشتر دیگه نیستش این ایونت و فکر کنم عوض بشه، چون فکر نکنم یعنی یه چیز نرمالی نیست که بخواد تا تهش 79 بشه. بدون شک عوض میشه. چقدر سریع یار پیدا کردیم. بزن ببینیم گیم پلی چجوریه و بخش جذابیه. یعنی آدم بعضی وقتا خسته میشه از باختن یا بردن، یا برای تغییراتی میتونه بدیم بخش بازی کنه دیگه. یه پلیر رو کنترل میکنی. این جایگزین ولت ها اومده، فوتبال خیابونی که هر کی یه پلیر بود این آوردن جاش که فکر کنم ایده خفنه. خب بزنیم شروع کنیم. 2 تیم سبز و سفید هستیم و بزنم ببینیم ما چه رنگیم. دیدی که همه 79 78 رو همین رنجن. خب وسط هم کیکافش اینجوری مثل مدرسه بود، معاون توپو مینداخت. توپو مینداز هر که زودتر رسید. امیدوارم گل. بله گل اول رو خوردیم متاسفانه، ولی خب دیگه چیکار کنم. یه توضیحاتی بدم. وقتی ساب توپ میشی خط یعنی 1/3 حریف از اون به بعدش آفساید حساب میشه و اون وسط قانون آفساید اصلا آفه و این یه خوبی داره و اینکه میتونی دستوراتی بدی با دکمه‌ای که میگیری. یعنی اگه یارات ساب توپ بشن و مثلا دکمه پاسو بزنیم بهشون بالا علامت پاس میاد که یعنی به من پاس بدی و یه جور مثل فرمان دادن دیگه. الان که من اینجوری پاس تو اون خواستم ببینم میده، بعد داد من برای اون میسپرم. اگه زد نزد به این کاره نیه. پاس بدم بنازم. پاس گل اول رو گرفتی، تشکرم کرد دیدی. و با علامت های با دکمه های جد میتونی یه نایس و فنکس و ساری و این چیزا بفرستی و گل خوردیم. نه و چون داشتن توضیح میدن حواسم نبوده، لیزر فوکس بشم به بازی. پاس داد که نداد. چی ران داداش؟ تبا پاس دادی دیگه. اینقدر نمیده که اینجوری میشه. اونم خوشحالی پاس. ای خدا. ولی بخش جذابیه چون هم از اون ولت های یه ذره اومد بیرون که یه ذره داشت سوبر میشد از نظر من، و یه بخشیه که قانون خاص خودشو داره و 5x5 و تو بخش اولتیمیت هم هست. خیلی برام جذاب بود. اگه بهم پاس داد شوت کن یه گل. آها بنازم. هیچ کاری نکردم ولی باید خودش میزد دیگه. خوبه نخورد. ببینم به من پاس میده. بله دوشو بیا داداش. دوشو. آها
پاس میدی یا ابوالفضل نکنی منو توی زمین اون بودم قانون آفساید رو سر من رو بود پرچم آفساید خواستم پاس بدم چون بازیکن 79 زیاد قدرت نداره نزدیک پاس بده گل گلو زدم مفخورترین حالت ممکن گل خوشحالی لیونل مسی هم برات میرم و یکی از مفترین گلایی بود که زدم. ببین بازیکن بالا خالیه، بازیکن قرمز منم میگیم که بالا ستاره ده. یه پاس دوم داداش بنازم برار دور دوش منی بابا بله. حالا خوشحالی بعدی کلا رو خوشحالی سلبریشن لیونل مسی همش. یارمون AFK نشه در طول بازی چون امکانش هست، چون هر تلویزی بازی کنه. سانتر زیب منم یا اون بزن دیگه. و یه نکته دیگه حالا زیاد روش مطمئن نیستم، نکن بالا سمت راست که اسم بازیکن‌ها رو نوشته یه دونه علامت کاپیتان نوشته و فکر کنم هر کی کاپیتان باشه میتونه گلر رو کنترل کنه. الان مثلا من گلرم، آره فکر کنم همون باشه، آره همونه. فکر کنم اون کسی که کاپیتانه میتونه گلر رو بیاره بیرون یا مثلا باش کنترل کنه. 4-4 چه نزدیکه. آفساید دیدی این ور، چون این ور خط بود آفساید اعلام کرد. هیچ گل خورد، یعنی اسکلتر از تو، یه پلشتر از اون توی بابا. پاسو بده من. آها اینجا آروم. یه رابونایی نه دیگه زود دادی. علامتو فوش بود. خب نکن اینجا نکن یلو کارته، کارتا رو اعلام. اگه کارت آبی باشه 1 دقیقه بازیکن اخراج میشه و به ازای هر گلی که تیمش بخوره 15 ثانیه از اون 1 دقیقه کم میشه و اگر هم تیمیاشون گل بزنن زمانش هیچ تغییری نمیکنه. نقضش که نمیکشه در این، چون بازیکنم 79 یه ذره محدودیت داره، یعنی اونقدر نمیتونی اسکیل موو این چیزا نداره که بخوای حرکت بزنی. شانس بیاردی که من دارم حرف میزنم، یعنی توضیحی دارم میدم. یه ساند کن. آها ای خدا، منو باش توقع کریس رونالدو رو دارم از بازیکن 79. بیا بالا داداش بده دیگه. سوتی ندی تو رو خدا. زرد من چی بگم. بیا. آها عالی پسر، خوشحالی نکن با هم خوشحالی. این چه باگیه یا اول این همه پول، این همه پیش خرید، این همه هزینه، این همه دانلود، این چه سهمی بود من دیدم خدا وکیلی. خب زندگی کس. آها بیا دادم بزن بنازن، چون یه ذره اسکیل مووینا نداره نمیشه روش حرکت زن. امیدوارم مثلا تو هفته بعد مثلا یه ایونت دیگه ازش بیاد، مثلا بتونی با بازیکنی بهتری بازی کنی. الان خب اون دفاع پلشت آبی چرا رفتی عقب؟ بده بالا بده بالا. نکن درجا باید بدی، نکن تک بتا. فندو ببین
بده من دیگه یه تک به تک که هیچ فقط خواست منو زد. یه ساری براش بزنم با جهتان میتونی داشت ساری بالاخره ساری نه بابا وای گلر بالا بده پایین وای دیگه میکی نخیر دقیقا بن او نگرفتی یعنی من بنفش شد تو واقعیت ببینم از 7 جهت اینو میبوستم بابا بزن ای خدا ضد حمله خوردیم آفساید دیدی؟ اینه خواستی تأخیر آمیز بزنی ریدی بده داداش بده برار بگیر داداش بکوب بابا آها بنفشه خیلی داره با توپ میلاسه آبی تق گرفته کچل هم از داداشم حواسش هست بنازم یه داداش تنکیو بزنم برات یک دقیقه دیگه بیشتر وقت نداریم خب و باید از خطا نبود نه آها برو باز بنفشه خانم بنفشه نه پلیر بنفشه با تو قشنگ بده محمد خطا محمد آبی از تو بعید آبی اشکال نداره آرومش جلویی اگر این یارای عزیزم اصلا آبی دوست داره فانتزی گل بزنه دروازه‌بان دریبل کنه الان میره تو پاچه ما خب اونو بگیر برو تو رو خدا بده بهش دیگه آنکو بلو کارت گرفت و اون بالا سمت چپ برای اونا آفسایدم دارم توضیح میدم ای بابا تایم نوشته و فکر کنم دیگه نیاد تو بازی و تمام 8-7 بازی رو بردیم بازی خیلی خوبی بود و در کل بازی خیلی جذابی بود برای من قسمت راش به نسبت و مقایسه ولتا هم قوانین بالتری داشت و میون حرفم نکنین نشون میده هر پلیر بهترین پاسور من بودم بهترین پلیرم من بودم و مثلا این پلیر بهترین پاسور بود اسکیلرش خیلی خوب بود و مثل همه تاپ ساکرن که این چه سمیه و نمره‌ای هم همه تون براتون میزنه و داشتم میگفتم و خیلی بخش خوبیه و کوتاه و فانیه دیگه و کوین خوبی هم فکر کنم میده آره 400 تا 1100 تا راش پوینت میده و در کل خیلی خوب بود هم این که مثلا یه قوانینی میذاره که مثلا ماکسیموم یه بازیکن باشه یه چیز فیری میشه یعنی اینجوری نمیشه واسه کسی که مثلا بازیکن خیلی تاپی داره مثلا در مقابل کسی که مثلا ماکسیموم 79 داره بخواد قرار بگیره ولی یه باگی بود که اونم همتون فکر کنم دیده باشین دیگه همین دیگه همین اینم بود از ویدیوی بررسی کردن قسمت راش تو FC25 و FC25 هم که دیگه نسخه استانداردش هم بیرون اومد و دیگه همه یه پلیرایی که خریداری کرده باشن میتونن بازی بکنن و بازم ازش ویدیو میذارم سعی میکنم هر هفته یه ویدیو ازش بذارم FC25 ریوالز بزنیم درفت بزنیم درفت فعلا زوده پلیر خاصی نیومده که بخوای بره درفت بزنی تاش 2 تا تیم آف دی ویک اومده و بقیه بازیکن‌های گلد و همیشه نه که هر هفته یه ویدیو حداقل حتما میذارم
و اینکه لایک کامنت ساب هم یادتون نره حتما ما رو دنبال کنید. توی کامنت هم هر پیشنهادی داشتین و هر چی موضوع چالشی راجع به FC25 داریم به من بگین که حتما روش اجرا میکنم دیگه. خیلی خیلی دوستتون دارم، مراقب خوبیاتون هم باشین دیگه. بوس به سرتون، فدابازی.